وقتی که پوشش ظریف بینی اولین تکیه یک ماده خارجی را تجربه می‌کند، پیامی را به مغز شما ارسال می‌کند. این پیام به مغز شما می‌گوید که بینی باید خودش را پاک کند. مغز به بدن شما دستور می‌دهد که زمان عطسه فرا رسیده و بدن شما با آماده سازی خود برای انقباض قریب الوقوع پاسخ می‌دهد. عطسه فقط در چند ثانیه اتفاق می‌افتد و حدود 100,000 میکروب با سرعت نزدیک به 160 کیلومتر در ساعت از بدن به بیرون پرتاب می‌شود. در حقیقت عطسه اولین سپر مدافع بدن در مقابل میکروب است. اگر هنگام عطسه چشمان خود را نبندید، بستن چشم‌ها یک رفلکس طبیعی بدن شما در هر بار عطسه است. علیرغم افسانه‌های رایج، بازگذاشتن چشم‌هایتان در حین عطسه باعث نمی‌شود که چشم‌هایتان از سرتان بیرون بزنند. چه زمانی عطسه مشکل ساز است. اگر به طور مکرر شروع به عطسه می‌کنید و نمی‌توانید علت واضحی را مشخص کنید یا پس از عطسه خونریزی بینی دارید، به پزشک خود مراجعه کنید. کانال اطلاعات پزشکی دکتر 724 را در یوتیوب دنبال کنید.